سلام به همه دوستان. من 2-3 تا غزل براتون میخونم تا جایی که وقت باشه. غزل اول اسمش از قلب میگوها، با این اشاره که قلب میگو توی سرش قرار داره. آنسان که میبازند شیران دل به آهوها، دل میبرند از ما به آسانی پریروها. آسان به غارت می رود با نقل و شیرینی، از دست دختر بچه های ده علنگوها. طبق روایت حفظ تقوا نیست الزامی، در بادها وقتی رها گردند گیسوها. لم داده ای بر ماسه ها انسان پری ماهی، در آفتاب ساحلی دور از هیاهوها. اما به دنبال تو سرگردان امواجند، غواص ها دریا نوردان ماجراجوها. ای در نگاهت مهربانی های دلفین ها، آمیخته با دلربایی های آهوها. روح من و تو جسم هاشان را عوض کردند، وقتی گره خوردند بازوها به بازوها. فکر عسل می پروراندم در سرم، حالا از نیش دشمن می گریزم مثل ترسوها. یک آسمان زنبور افتاده به دنبالم، این است فرجام نگاه چپ به کندوها. یا برده ای یا باخته، دنیای بیرحمی است. هرگز توازن نیست در کار ترازوها. چون عید قربان می شود نزدیک، می بندد راه گلوی بره را کابوس چاقوها. بر برکه تصویری ز زیبایی نخواهی دید، اینسان که می ترسند از تمساح ها قوها. باری چه بنویسم ز درک نادرست از عشق، تنها بدان این را که در این سو و آن سوها. اینها که میتازند مشتی خیمه شب بازند، بازیچه دستانشان منها توها اوها. کفتارها رفتارهای ساده ای دارند، اما ندارد حد و مرزی آز زالوها. از گرگ ها جز گرگ زادن انتظاری نیست، پس مانده چنگیزها یعنی هلاکوها. بیشک طبیعت رخش رستم را نخواهد زاد، از جفتگیری بین قاطرها و یابوها. از عشق افسوسا که سطری هم نگنجاندند، در مشق شبهای سکندرها ارسطوها. این شد که آتش بر شکوه پارس افتاد، غلتید سرو سرستونهایش به پهلوها. این شد که با فرمان سلطانی هنرپرور، با خاک یکسان گشت معبدهای هندوها. بر راههای رستگاری اعتمادی نیست، بر دردها گاهی میفزایند داروها. خلاقیتهای تو را در نطفه خواهد کشت، سرمشق از پیشینیان تقلید از الگوها. باید بیندیشی به پایان آمده دیگر، دوران شوم امپراتوری تابوها. زیباست با دل فکر کردن بی نیاز از عقل، در عمق اقیانوس ها دور از هیاهوها. ای کاش ما هم مثل آنها اهل دل بودیم،
با قلب خود تصمیم میگیرند میگوها.